پای عریضه‌های صاحبکاران بازار فراوان قرغان‌تپه شهر باختر اوید به از جانب شخصان نامعلوم دزدیده شدن مال‌هایشان و ضمن برای ماندن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان شعبه وزارت کارهای داخله در شهر باختر شهروند ضیاءالدینوف کرامت الله سال تولدش 2003 ساکن نایه وخش همچون گمانبر در صادر نمودن جنایت دزدی دستگیر کرده شد. در رفت تفتیشات معاین گردید که ضیاءالدینوف کرامت الله قبلا برای صادر نمودن جنایت دزدی سود شده باشد هم از خصلت بدش یعنی تصرف مال و ملک غیر دست نکشیده است. گمانبر شده از فرصت به خود مناسب از نمودن اطرافیان استفاده نموده از نقطه های سودای صاحبکاران قاب‌های سلفن‌های پولو ایتالینی را تصرف نموده از جای حادثه غیب میزند. از همه تأسف آورش این است که گمانبر شده مبلغ‌های بارای جنایتی به دست آورده‌اش را برای خوشگذرانی در طربخانه و مرکزهای دلخوشی صرف نموده در 5 حالت جنایت دزدی گمانبر می باشد و مبلغ ضرر به شهروندان رسانیده‌اش زیاده از 10,000 سامانی را تشکیل می‌دهد. در شعبچه تفتیشاتی شعبه وزارت کارهای داخله در شهر باختر نسبت ضیاءالدینوف کرامت الله پرونده جنایتی با ماده 244 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد.